نذاشتی عروسی بگیرم، اما نمیذارم اولین رقصمونم ازم بگیری. اینجا؟ بله، با من برقصی؟ من نمیتونم هالوک، یعنی این چیزا رو بلد نیستم، جدی میگم. با من میرقصی لطفاً؟ هالوک من واقعا نمیتونم برقصم، اونم بدون موزیک، یکم عجیبه. چی گفتی؟ بدون موزیک نمیشه. خب میدونم این آهنگو خیلی دوست داری. هتلو به خاطر تو بستم. درباره من خیلی چیزا میدونی، همش منو شرمنده میکنی هالوک. عشق یعنی همین دیگه. کسی رو که دوستش داری باید بدونی از چه چیزایی خوشش میاد، خوشحالش کنی، لحظاتشو قشنگ کنی. اصلاحش میکنم. در موردم چیزای کمی میدونیم، اما همیشه دلت میخواد خوشحالم کنی. اشتباه میکنی. در مورد تو هر چیزی که لازمه رو میدونم. شاید باید چیزای بیشتری بدونی. اگه بخوای گوش میدم. من روزای خیلی سختی رو تجربه کردم هالوک، یعنی هنوزم اون کابوسا همسر اولم. نمیدونم، خیلی وقت بود که دیگه نمیدیدم. هر کسی کابوسی داره. مهمترین فرق تو با اونا اینه که شجاع هستی و باهاشون رو در رو میشی. من زن شجاعی نیستم. تو شجاعترین زنی هستی که تو زندگیم دیدم. باور کن نیستم. اولین ازدواجم یه ازدواج اجباری بود، یعنی در حقیقت میتونستم این کارو نکنم. ایرادی نداره، ازدواج من و سویلایم اجباری بود، اما الان پیش تو هم. انسان تا خطا نکنه راه درست رو نمیتونه پیدا کنه. شاید حق با توه. نباید اولین رقصمون اینجوری میشد، نباید در مورد این چیزا حرف میزدم هالوک. این آهنگ همیشه حال منو عوض میکنه. دلیل اشک چشمات منم؟ اگه من باشم باید خوشحال بشم. نیستی، تو نیستی. خب پس برای کی دارم گریه میکنم؟ تویی دیگه دیوونه. باید عذرخواهی کنم. باید عذرخواهی کنی. از 16 سالگیم به بعد با هیچ کس نرقصیدم. ازت ممنونم که این طلسمو شکستی هالوک. دروغ گو. جدی میگم. و اینکه تو جزء اون 2-3 نفری هستی که اشکامو دیده هالوک. ببین مادر 3 تا بچه و معلم ادبیاتو به چه حالی آوردم. مثل بچه ها شدم نه؟ خسته شدی؟ نه خسته نشدم. Sana gönlümü verdim nasıl güzel sevince güzel sana gönlümü verdim nasıl güzel کاری مشترک از سایت‌های دانلود فیلم 14 شکل پشت و موبی باز. به نظرم این رنگم بهت میادا. استفاده کردی؟ تو که مشکل نداری باهاش. بیا بزن. خدای این خود کابوسه. کابوسه. وای خدا قلبم ریخت.
1 ساعت دیگه بیشتر نمونده. آماده هستی برای سورپرایزت؟ اگه بلایی سرم بیاری به بابات شکایت داری میکنم. کم کم ناراحتم میکنی یا فکر میکردم همه چی بین خودمون میمونه. من کاری نکردم که بهت آسیب برسه، ولی تو رسما داری نقشه مرگ منو خب چرا میکشی. که نه؟ چرا انقدر بی سر و صدا میاد؟ از کجا بدونم میخوای اینقدر بترسی؟ ترسوندین خب. سرین از صبح تا حالا چت شده، انگار قاتل افتاده دنبال دختر. همینطورم هست. بچه ها پسر قاتل اومد. وای بالاخره اومدی، ممنونم. آره اومدم اما میرم. برای چی؟ نگاه کن، خوشگذرونی دوستات شروع شد. مزخرف نگو. من این آهنگو خیلی دوست دارم. میخوای بگی گوشش کردی؟ دروغ نمیگم، تا حالا گوش ندادم. میشه من برم؟ تازه پیدات کردم، نمیذارم بری. بدو بیا. بدو بیا. خب میبینی ما هم الان جزئی از همین آدما شدیم. این چه قیافه‌ایه؟ اگه به خاطر ساواشه من نگفتم بیادم. با اون کاری ندارم. من درست شنیدم؟ پسر تو حالت خوبه؟ ماجرای ساواشه الکی کشش دادم. خسته شدم. ما که قرار نیست فقط اون دوتا رو تماشا کنیم، نه؟ به نظرت بچه ها اومدن؟ فکر نکنم اومده باشن، اما برای ما هنوز شب تموم نشده. آره تمام نشده. خب پس تو برو بالا، منم برم داخل یه نوشیدنی خنک بیارم تا وقتی که بچه ها نیستن یه لبی تر کنیم. نظرت چیه؟ باشه. یه رازه. خوش اومدی. ببخشید متوجه نشدم شما اینجا، این معذرت میخوام. مزاحمتون نمیشم. شب بخیر. نه خواهش میکنم، مزاحم نیستین. برای شام نبودین؟ با هالوک بودم. فکر میکنم بهتون خیلی خوش گذشته. بله خیلی وقت بود که تنها نبودیم. امروز هتل رو دیدم. پس شما هم هتل بودین، شاید اونجا رو در رو میشدیم عزیزم. بله شما هم اونجا بودید.